اگر شواهد را ببینید که واردات دارو به مشکلات می‌خورد، هیچ فرقی برای شما می‌کند؟ Would that make any difference to you? Hadi, I'm glad you mentioned medicine. هادی، خوشحالم که به دارو اشاره کردی. هیچ یک از تحریم هایی که اعمال شده جلوی کمک های بشر دوستانه را نمیگیرد. در واقع استثناهای بزرگی در نظر گرفته شده. البته که دارو مستثنا شده، ولی همچنین فراگیرتر از آن برای محصولات کشاورزی هم استثنا در نظر گرفته شده تا مردم ایران بتوانند مواد غذایی هم داشته باشند. ما تحریم هایمان را با مردم ایران تطبیق داده ایم و الان مسئولیت حکومت ایران است تا کار درست را انجام دهد. با این ثروت هنگفت، این کشور خارق‌العاده، این مردم خارق‌العاده، این کار حکومت است که به خاطر مردمش کار درست را انجام دهد. گفتید که معافیت‌ها استثناهایی برای تحریم‌ها هست برای واردات دارو و محصولات کشاورزی، ولی مسئله تبادل بانکی است. BBC در این باره تحقیق کرده که این تحریم‌هایی که الان در حال اجراست، این بخش از واردات را هم تحت تاثیر قرار می‌دهد. برای دارو و غذا، جزئیات بیشتری درباره این معافیت‌ها ارائه خواهید کرد که دارو و غذا می‌تواند از همه تحریم‌ها مستثنا باشد؟ البته نه فقط معامله دارو مستثنا شده، بلکه تبادلات مالی مرتبط با آن هم مجاز است. هیچ چیزی در این تحریم‌های دوباره اعمال شده نیست که جلوی این واردات را بگیرد. ما مطمئن هستیم که این روند به طور مناسبی جواب می‌دهد. ولی وقتی در عمل جلو بروید و شواهدی ببینید که بله، ما دو کار انجام می‌دهیم. اینکه چیزهایی که تحریم شده اتفاق نیفتد و چیزهایی که اجازه داده شده اتفاق بیفتند مجاز باشند و بتوانند انجام شوند. فقط به یاد داشته باشید رهبری ایران است که باید تصمیم بگیرد که می‌خواهد مردمش بتوانند غذا بخورند یا نه. آنها هستند که باید تصمیم بگیرند که می‌خواهند از ثروتشان برای واردات دارو استفاده کنند یا نه. خب من سلام میکنم به دوستان که در اتاقن و همینطور آقای اصغر سلیمی، خوش اومدید به برنامه دیگه ای از شبکه ویدیویی ایران گلوبال. ما ابتدا مصاحبه BBC با وزیر امور خارجه امریکا رو گذاشتیم. ایشون مطرح کردن که تحریم ها در عرصه همونجور که شنیدید در عرصه دارویی، کشاورزی و ابزار پزشکی مستثنا هست و هر چه اتفاق بیفته به عهده جمهوری اسلامی است. آیا شما اینجور فکر میکنید؟ سلام میگم به شما جناب بهبانی، ببخشید جناب توکلی. امیدوارم که شب خوبی داشته باشید آقای توکلی گرامی و برای بینندگان و شنوندگان گرامیتون کیانوشان از حضور شما که ببینید، من این سوالی رو که الان شما گفتید، من فکر میکنم که ما باید از اینجا شروع کنیم. مردم ایران، واقعیت اینه که مردم ایران امروز میدونن که رژیم جمهوری اسلامی ایران که در این سالها 100 میلیارد دلار خرج سوریه کرد و میلیاردها دلار رو به لبنان و یمن و کشورهای دیگر داد، به صون و بغض بخشید آقای توکلی، با توجه به این که ما میدونیم که در روی ثروت و منابع گاز و نفت و اینها هستیم خوابیدیم، ولی این همه از در واقع ثروت طبیعی ایران در طی این سالیان طولانی بخشیده شد. مردم ایران میدونن که رژیمشون هر جا که بخواد و هر دلیلی که بتونه از مردم به عنوان حتی کوچکترین چیز، از زلزله‌ای که در کرمانشاه اتفاق افتاد تا ماجرایی که در طی همین یک سال اخیر که از به طرق مختلف نوسانات ارز، گرانی‌های سنگین، تورم، غیر که می‌بینن که این رژیم هیچ کمکی به اینها نمی‌کنه، مردم ایران رژیم خودشون رو بعد از 40 سال شناختن. هیچ ادعایی از رژیم جمهوری اسلامی که تحریم رو میخواد، نمیدونم کالاهای اساسی رو به مردم، اگر میخواد کالاهای اساسی رو مردم بده، به خاطر ترس از اینه که سرنگون نشه، که مثل رومانی در عرض مدت کوتاهی فروپاشی هرچه سریعتر اتفاق نیفته. چون مردم سید علی خامنه‌ای رو مثل چاوشسکو مسئول تمامی این جنایت ها میدونند. مردم سیستم و رأس سیستم یعنی سید علی خامنه‌ای رو عامل اصلی تمام این بحران ها میشناسند. بنابراین اونها نگرانند، همون گونه که در مدت کوتاهی
چاوشسکو در بحرانی که در براش پیش اومد سقوط کرد، اونها این ارزیابی ها رو از چاوشسکو نگاه کنید به سایت های دنیا اقتصاد و غیر ذالک، دارن تحلیل میکنن که آیا ما مثل چاوشسکو سقوط میکنیم یا مثل شوروی یا مثل چین خواهیم ماند. دارن همین روزها این مسائل رو تحلیل میکنن. بنابراین ابزار این مردم برای اینا ابزار بوده، وسیله بوده. اگر بتوانند، کوشششون اینه که از این کالاهای اساسی مردم و بسته های یک و بسته های دو، از این صحبت ها که حرف میزنند، مسائل که صحبت میکنن، این که ما 8 میلیون مزدبگیر داریم، این که 3 میلیون تومان خط مرز فقر مطلق هست، کاری باید بکنیم که 50% جمعیت ایران که الان زیر خط فقر مطلق هستند، در واقع باید اینا رو با بسته های چیز کنیم، اینا رو رسیدگی بکنیم بهشون. همه رو وسیله‌ای و ابزاری میبینن. اونها فقط نگران اینن که این ممکنه به سرعت باعث فروپاشی اینا بشه. بنابراین مردم برای اینها ابزار در این شرایط، مردم اینو خوب میدونند، مردم ایران میدونند اینو. برای آمریکا هم، برای هر کشوری که در واقع مسائل در واقع برای ایرانیان به عنوان یک دولت خارج از ایران بررسی میشه، مردم ایران خب بخشی از آگاهان مردم ایران تجربه دارن که مسائل مربوط به خودشون با تعامل با خارجی، مثلا در زمینه‌ای که دیدن بهار عربی در کجاها دچار شکست شد، مبارک رفت، السیسی اومد و مسائل دیگری که در خاورمیانه، مردم ایران، آگاهان مردم ایران میدونن که مسئله در واقع دموکراسی برای ایرانیان، برای دولت‌های دیگر اولویت نداره. یک جنگی است که بین این کشور و کشورهای دیگر ایجاد شده. امر به هر حال مسئله خاورمیانه برای کشورهای به ویژه آمریکا امر دموکراسی نیست. بنابراین مردم ایران باید راه خودشون رو خودشون تشخیص بدن در این جنگی که در واقع میخوام به این نکته اشاره کنم که برای آمریکا و کشورهای دیگر هم اونها دلشون برای مردم ایران نمیسوزه. اگر اونها صحبت از کالاهای اساسی و حقوق بشری و نمیدونم این بحثا میکنن، من به عنوان یک فرد، در اینجا به عنوان کارشناس اقتصادی میخوام تاکید بکنم که همین فردا اگر منافعی برای آمریکا وجود بیاد که با ایران سازش کنه، هیچ کس نمیتونه قسم بخوره و یا اینکه تضمین بکنه که اونها این کار را نخواهند کرد. امر تعامل خارجی است. بنابراین مردم ایران هم برای این رژیم به اصطلاح به عنوان ابزار استفاده میشه، هم برای دولت‌های دیگه. هیچ کس برای مردم ایران دلسوزی نمیکنه. این نکته بسیار بسیار مهم هست. خواستم عرض کنم که ما دچار در واقع آگاهان ملت ایران، اپوزیسیون نباید دچار این توهم بشه که یکی خواهان اینه که به ملت ایران کمک بکنه، اون یکی نیست. هر کدوم میخوان. طبیعی است که آمریکا امروز میخواد برای اینکه مورد نفرت مردم ایران قرار نگیره، میخواد بگه که دارو و کالاهای اساسی رو من سعی کردم، حتی کالاهای کشاورزی رو، حتی این 11-12 بانکی رو که به هر حال هنوز با سویفت رابطش قطع نکردن، میخوان اینطوری به ملت ایران بگن که ما در واقع عامل مؤثر این نیستیم. با توجه به روحیه‌ای که ملت ایران از زمان کودتای 28 مرداد دارن، اون نفرتی که نسبت به آمریکا دارن، اینها به حساسیت‌های ملت ایران متوجه هستن. میخوان بگن که در این دور عامل اصلی فقر، گرانی، نبود دارو و مسائل دیگر ما آمریکا نیستیم. بنابراین این بازی است، یک جنگ تبلیغی، یک جنگ روانی است. من فکر میکنم که ایران هم میخواد در این زمینه اینطور وانمود بکنه که آمریکا در واقع عامل اصلی کمبودهای هر جا بتونه، ایران این تبلیغ رو خواهد کرد که اونها حتی دارو رو قطع کردن، بیمارستان‌های ما رو این کار کردن، کالاهای اساسی رو قطع کردن. ما وارد این جنگ روانی و جنگ تبلیغاتی این دو نیرو نباید بشیم. البته خوشبختانه فضای گردش آزاد اطلاعات، اینکه این آمار به سرعت منعکس میشه، اونقدر سریع است که مردم ایران خودشون این رو تشخیص خواهند داد که کی چقدر ادعاهاش واقعی بوده. خب بپردازیم به یه موضوعی که همین الان در واقع منتشر شد. صندوق بین‌المللی پول در تازه ترین گزارش خود که امروز سه‌شنبه 13 نوامبر منتشر کرده، وضعیت اقتصادی کشورهای خاورمیانه از جمله ایران رو
پیش بینی کرده که در سال آتی در واقع وضعیت وخیمتری داره. آماری هم که ارائه میکنه صندوق بین‌المللی پول میگه که در سال 2018 رشد تولید ناخالص داخلی ایران 1.5% منفی و در سال آتی یعنی 2019 به 3.6 منفی هست و آقای ظریف هم در واقع تایید کرد که سال آینده سال سختری خواهد بود. در همین رابطه اولین سوال خودم رو در واقع میپرسم که خب شامل این بحث هم خواهد شد، تأثیرات دور دوم تحریم ها را چگونه ارزیابی میکنید؟ بفرمایید. ببینید آقای توکلی، در صحبت‌هایی که در هفته‌های پیش داشتیم من به چند نکته مهم و پایه‌ای اقتصاد ایران اشاره کردم. اخیراً یک مثال خوبی رو در شبکه‌ها در رسانه‌ها شنیدم. یک حرف جالبی رو شنیدم که میگه وضعیت اقتصاد ایران، وضعیت جامعه ایران مثل یک بیمار سرطانی است که تصادف هم کرده. این حرف مثال بسیار خوبی است، میتونه در واقع نشون بده ما اگر امر فساد سیستماتیک یعنی اینکه فسادی که در یک ریزش در سیستم‌های بانکی، در سیستم در واقع همین امری که شما اشاره کردید، کاهش شدید رشد اقتصادی، افزایش شدید رشد نقدینگی، کاهش به طور بسیار بسیار فاحش تراز بودجه، قرضدار بودن دولت به بانک ها، قرضدار بودن و ورشکستگی بانک ها، چاپ به طور مداوم در واقع نقدینگی و گسترش بیش از حد پایه پولی، یعنی اون قسمت در واقع پول، اسکناس و سپرده های کوتاه مدت و کاهش و افزایش تازنده و لگام گسیخته تورم که همین الان در تهران مسکن حدود 90% رشد داره، افزایش با قیمت داره و بسیاری از کالاها نه یک رقم نه دو رقم سه رقم رو هم زدن و رفتن جلوتر. بنابراین تمام این مواردی رو که الان عرض میکنم و عرض کردم اون ریشه فساد سیستمی است و اینکه مدیرانی که قادر نیستند به هیچ وجه، همشون تا بناگوش فاسدند و انگیزه ای ندارن که این سیستم رو درست کنن و دانشی ندارن که درست کنن و تولیدی که ورشکسته است و تولیدی که در واقع موج بیکاری ها و مسائلی که به طور مدام اقتصاد ایران رو در این چند سال اخیر تهدید کرده، اینها فساد در واقع فساد سیستماتیک اقتصاد در ایران است. بنابراین در چنین شرایطی ما میبینیم که تحریم هم اومد و قوز و بالاقوز شده و این قضیه رو طبیعی است که ما میدونیم که تا اون لحظات آخر که قذافی توی لوله های بزرگ رفت گفت که این مخالفان من موشهای صحرایی هستند، یا اینکه آقای صدام حسین تو اون چاه رفته بود یه سری نوار پر کرده بودن که طارق عزیز و دیگران میومدن میگفتن که ما به زودی آمریکا رو شکست میدیم و اینا. همین ادعاها رو آقای روحانی و آقای البته خب جهانگیری یه مقدار باز هم سعی کرده که یک تعدیل ایجاد کنه، گفت که به هر حال مردم خیلی این تحریم ها آسیب زده. روحانی اصلا در یک دنیای دیگره، فکر میکنه که دروغ رو هر چه بزرگتر بگه بنابراین شاید یک کمی بگیره، مثل اون که مولا نصرالدین نشسته و کنار دریا قاشق ماست توی آب دریا میریخت که میخواست در واقع آب دریا رو به ماست تبدیل کنه. اینها دروغ‌هایی میگن، توی توهم‌هایی هستن که واقعا قابل حساب نیست. روحانی در شرایطی که تمامی اقتصاد او چه در این زمینه که عرض کردم فساد کاملا، تمام اماشای اون رو این فساد در واقع در خودش غرق کرده و این تحریم ها هم اومده روش ادعای این داره که میگه ما به زودی آمریکا رو و تحریم های آمریکا رو شکست خواهیم داد. خب این ادعا رو مردم ایران، همین نوارهایی که الان پر میشه توی بازارهای شهرهای گوناگون، هیچ کس از کارگر و از اقشار ساده زحمتکش ما ایران، جامعه ما، همه اونها به اینا میخندن، بهش میگن آقا نمیتونی مدیریت کنی بلند شو برو کنار. بنابراین این مسائلی که امروز گفته میشه و این ادعاها به هیچ وجه حتی پشیزی هم ارزش نداره. اقتصاد ایران در حال غرق شدن هست
و در قسمت‌های دیگر می‌پردازیم به امر سویفت که همین الان در این یک هفته اخیر چه تغییراتی، این رو در قسمت دیگر عرض خواهم کرد که در همین یک هفته اخیر چه مسائلی افزوده شده به اون دور قبل. جواب توکل. خیلی خوب. ببینید سوال دوم در واقع البته اشاره کردین توی صحبتاتون، تنگناهایی که یعنی در واقع بزرگترین تنگناهایی که رژیم با اون مواجه خواهد بود در شرایط کنونی چیه؟ دوستان صدا خوب هست؟ لطفا یه خبری به من بدین. من البته اینجا صدا رو خوب میشنوم و منتظر دوستان، برخی از دوستان نوشتن صدا قطع و وصل میشه. من قطع و وصلی نمیبینم هرچند این برنامه داره ضبط میشه. خب بفرمایید این بزرگترین تنگناهای اقتصادی رژیم با توجه به معافیت 8 کشور از معامله با ایران، معامله نفتی با ایران، شما چگونه خواهید دید؟ ببینید اون چه که امروز در واقع گلوگاه رژیم رو گرفته که در قسمت قبلی هم در 2 هفته پیش هم راجع به این عرض کردم که سویفت یعنی این امر ارتباطات مالی بین بانکی، این مؤسسه در واقع که برای هر کشوری 200 کشور دنیا از طریق این سویفت ارتباطات مالی بین بانکیشون صورت میگیره. ما میدونیم که میلیاردها کد و استانداردهای بانکی از طریق شبکه سویفت یعنی بین بانکی انتقال داده میشه و بیش از 11,000 مؤسسه جهانی، شما اگر بخواید دارو بخرید باید از طریق سویفت حواله رو، یعنی اون اسناد اعتباری رو، دیگه مثل گذشته نیست که با تلکس و تلفاکس و شما سویفت این ارتباطات مالی رو از طریق کدهایی که کاملا تضمین شده هست، هزینهش بسیار کم هست، اینها رو انتقال میده. شما برای خدماتتون، برای شبکه بازرگانیتون، برای صادرات و وارداتتون، برای اینکه انتقال سنگ آهن از ایران، فولاد از ایران، پتروشیمی از ایران، برای هر کدوم از این نقل و انتقال ها شما احتیاج به یک کد دارید به لحاظ بانکی. وقتی که شما این کدهای بانکی که هزینهشون کمه تضمین میشه حفظ اینها در شبکه‌های به هر حال بین بانک‌ها، این رو تضمین میکنه. وقتی که این دچار فلج بشه یعنی اینکه شما اینجا نشستید مثل یک خانواده، یک پدر خانواده رو میمونید که میرید غذا بخرید، میرید توی فلانجا بنزین بدید، حواله بانکیتون نمیره، میرید خرید بکنید یک کارت دستتون نمیتونید، میایید خونه هیچی برای یک خانوار نمیتونید بیارید. برای یک دولت دقیقاً اینه که شما قادر نیستید که امور رتق مسائل روزانه‌تون رو در تعامل با کشورهای دیگر، با بانک‌های دیگر انجام بدید. یعنی کشور در واقع دچار فلج عمومی میشه. شما حساب کنید بانک سپه، بانک صادرات، بانک پست، بانک ملی ملت، تمام این بانک‌ها، خود بانک سپه، بانک ملت که در واقع ادغام شده بودن، تمام شبکه‌های سپاه پاسداران که این همه در واقع در این سالها نقل و انتقالات رو به لبنان و البته اونها از لحاظ پولشویی اون لایحه تروریسم سعی میکنن اینها رو به گونه‌ای نگه دارن، ولی با این همه از طریق بانک‌های گوناگون اینها کمک به کشورهایی که در از سوریه تا لبنان تا عراق تا جاهای دیگر رو از طریق بانک سپه کرده بودند، یا اینکه تجارت و با مسائل در واقع مالی خودشون رو از طریق پست بانک و بانک ملی و بانک صادرات انجام میدادن. این بانک های بزرگ و به ویژه امروز سایت بنکر گزارش کرد که چون تا دیروز معلوم نبود که بانک مرکزی ایران هم تحریم شده، سویفت قطع کرده ارتباطات خودش رو. بانک مرکزی یک کشور وقتی که در سویفت جایگاهی نداره و اون همه توهم هایی که داشتن اینها که سازوکار اتحادیه اروپایی ایجاد میشه، چین به مای شبکه، همه اینها توهم بود. هیچ کدام اینها قابلیت اجرایی، هیچ کدام اینها حتی تا نه ماه‌های دیگر، حتی تا سال دیگر هم هیچ گونه سازوکار ویژه‌ای برای ایران نمیتونن تضمین کنن که ایران بتواند تعامل خودش رو جناب توکلی با دنیا با بانک انجام بده. بنابراین گلوگاه ایران در دست این نظام بانکی و
بین مللی بین بانکی بود و این گلوگاه این تنگنای اصلی رو اینها فشردند. این دیگه دولت اوباما نیست که اوباما از این طرف به هر حال تحریم کرده بود، از اون طرف ما میدونیم. یعنی شما ادعا میکنید آقای سلیمی که جمهوری اسلامی با این تحریم ها از بین خواهد رفت یا تسلیم خواهد شد یا خط خودش رو عوض خواهد کرد، با توجه به اینکه کارشناسای اقتصادی مطرح میکنن که به هر حال جمهوری اسلامی به اصطلاح توان صادر کردن 1 میلیون بشکه نفت رو داره. در مورد نفت من کوشش میکنم اول این پرسش جناب عالی رو یک کمی با احتیاط باش نزدیک بشم. همین امشب به این مسئله خواهم پرداخت که نگاه من در این وضعیت بحرانی چیست، چطور میبینم. امشب نزدیک میشم. پیشگویی معمولا کار دشواری است، ولی امشب ما نزدیک میشیم که در ماه‌های آینده وضعیت ایران چه خواهد بود و این فشارها چقدر این رژیم رو از پای در خواهد آورد و چقدر اونها رو مجبور خواهد کرد که یک نرمش به اصطلاح قهرمانانه دیگر بکنن. به این میرسیم. اما در مورد نفت ببینید جناب توکلی عزیزم، من توی سیستم کار من کار ترانسپورت هست. من روزانه و در واقع در ماه در سال با مسئله نفت و بنزین و گازوئیل روزانه و ساعتی تماس دارم چون ما باید در واقع کار این حمل و نقل رو، اساس کار ما هزینه حمل و نقل و هزینه بنزین و گازوئیل یا در کشور آلمان میگن دیزل، این اساس در واقع کار محاسباتی من. تغییر در بازارهای نفتی ساعتی صورت میگیره. امروز مسئله این مطرح شد که عربستان میخواد 500,000 بشکه تا در ماه دسامبر کم کنه. هیچ کس نمیتونه این تصمیمی رو که امروز شاه عربستان یا اینکه مسئولین وزارت نفت اونها گرفتن رو الان قول بدن و تضمین بکنن که تا هفته دیگر این همینطور خواهد ماند. هیچ کس نمیتونه تضمین بکنه چون معادلات سیاسی همه چیز رو تغییر میده. چرا اینو دارم عرض میکنم؟ تا همین چند روز پیش یه هیاهویی را انداختن که 8 کشور هنوز میتونه نفت بخره. بعدا معلوم شد که 45 روز به بعضی از این کشورها وقت دادند که نفت ایران رو بخرند. بعدا معلوم شد که چین روزانه مشخص میشه، چین همچنان روی خرید 500,000 بشکه که روزانه در واقع خرید نفت، بزرگترین خریدار نفت ایران چین بود. بعد مشخص شد که یک مدت معینی به اینها وقت دادند. در این مدت معین یک مسئله، یک حساب ظریف صورت گرفته و اون هم به از نگاه بنده این بود که قیمت نفت یک باره در این روزهای تحریم دوشنبه قبل یک باره نپره بالا. شما میدونید که تا حدود 20% کاهش پیدا کرد. ما در همینجا که به اصطلاح هفته پیش گازوئیل در اینجا به رقم‌های بالایی رفته بود، امروز در کشور آلمان در همین 1-2 روز اخیر قیمت گازوئیل داره هی کاهش پیدا میکنه. اینها خواستند، یعنی در واقع آمریکا یه فرجه‌ای به ایران داد، نه به اینکه به ایران فرجه بده به خاطر اینکه میترسه یا مثلا فلان اینا، نه، میخواست که در واقع از قیمت در این دور فاز در واقع انتقالی از افزایش شدید، این یک جنگ تبلیغاتی روانی بود، از افزایش شدید نفت اون گونه که ایران حساب کرده بود که با افزایش قیمت نفت اگر کاهش حجم نفت با اون همراه بشه میتونه با همین میزان از فروش نفت درآمد در واقع اونجا رو برسه. جنگ تبلیغاتی بود و این جنگ رو ایران میکرد که بگه من به اون درآمد خودم نزدیک خواهم شد. آمریکا میخواست این قیمت رو اولا سقف تعیین کرد، بعدش هم نفت شیل به بازار آمد و در 1-2 ماه آینده قیمت نفت رو نه تنها نذاشت که افزایش پیدا کنه بلکه باعث شد که کاهش پیدا کنه بهای نفت در سطح جهان. به این ترتیب این مسئله نشانه اینه میده که در روزانه اگر بخوایم دنبال کنیم این جنگی است که آمریکا تصمیم گرفته. من به عنوان یک فرد اقتصاد خونده، کارشناس اقتصاد، نمیخوام از تحریم دفاع کنم، نه ضد اون، این وظیفه من نیست. شما یک پرسشی جناب عالی از بنده کردید، من دارم میگم چه چیزی داره اتفاق بیفته. آمریکا با یک قدرت بالایی وارد این شده که گلوگاه رژیم ایران رو بگیره.
این که آیا رژیم ایران قادره که بدل بزنه پاتک رو که خورد جواب این پاتک رو بده؟ با این ابزارهایی که داره قادر نیست. اون ابزاری که مایک پامپئو بهش میگه آقا از یمن بیا بیرون. الان خب میدونید دیروز یکی از رهبران حوثی ها پناهنده شده به عربستان. یمن داره آخرین مقاومت های خودش حوثی ها دارن میکنن. میگه از یمن بیا بیرون. به لبنان این میلیون هایی رو که صدها بیلیونی که داری میدی به طلاب نمیدونم فلان و بیسار داری میدی، به کودکان بسیجی لبنان داری میدی، به عراق داری میدی، به فلان، میگه نده اینا. اونها دارن ازش اینو میخوان و بهش میگن که اگر تو به هر حال میخوای پای مذاکره بیای موشکای بالستیک تو شنی کن، تروریسم رو ول کن. ولی اینها همچنان روی حمایت مالی از تروریسم این لایحه رو قبول نمیکنن. این ابزار رژیم جمهوری اسلامی یک ابزار از کار افتاده است. با این ابزارها، با این وضعیتی که در مجلس ایران میگذره، شورای تشخیص مصلحت نظام میگذره و این ابزارها، رژیم ایران همون حرفایی است که صدام حسین میگفت که من قادرم بیاد کلاه کابوی بذاره و تیر شلیک بکنه. با این ابزارها میبینید دیگه ظریف دیگه خنده از لبش رفته. ظریف مرد خندان رژیم مثل اون چهره خاتمی رو در اون سالها داشت، ولی دیگه خنده نمیکنه، فحاشی میکنه و دارد میگه، تند شده، عصبی است. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه ابزارهایشون ابزارهایی است که برنده نیست و دارن میپذیرن که آقا تحریم داره به تدریج کاری میشه، مثل یک کاردی توی استخوان اینها داره میره. ببینید تاکید میکنم جناب توکلی عزیز من ببینید همینجا یه سوال تر میشه. ببینید یکی از دوستانم نوشت در صفحه فیسبوکی و من هم دیروز یا امروز در واقع با ایران تماس گرفتم سر مسئله قیمت ارز. واقعیت اینه که قیمت ارز بعد از شروع به اصطلاح تحریم‌های دوم ارزونتر شده، یعنی ارزش پول ملی ظاهرا رفته بالا، در صورتی که همه پیش بینی می‌کردن که قیمت ارز با شروع تحریم‌ها بالا بره. اینطور نشد و امروز یعنی دیروز با 14,000 تومان 13,500 تا 14,000 تومان در واقع خرید فروش میشد. این طرف هم صحبت میکرد که دولت در واقع با یک کلکی، با یک برنامه ریزی 90% ارزی که پیش مردم بود رو کشید به طرف بانک مرکزی. شما این رو چگونه میبینید؟ یعنی منظور سوالم اینه که این وضعیت رو میتونه حفظ بکنن؟ عرض میکنم آدم. ببینید جناب توکلی عزیزم، در ایران ارزهای گوناگونی وجود داره. ارز نیمایی، ارز صناعی یعنی مؤسسه صناع و نیما، ارز سلیمانیه، ارز افغانستان و هرات، ارز نمیدونم، ارزهای گوناگونی وجود داره. این ارزها در طول این تاریخ همین یک سال اخیر اینطوری نامگذاری شده. همین امروز 130 دلال ارز و سکه رو گرفتند و این نشان میده که عملا یک چیز امنیتی نظامی در بازار حکم فرما شده. همین امروز شبکه‌های دنیا اقتصاد و اقتصاد نیوز و اینها درگیری‌های شدیدی بوده روی پیمان ارز سپاری، یعنی صادراتی که از ایران میره بیرون، این پول ارزی رو که میگیرن اینها رو وارد کنند. این بحث به این دلیل صورت گرفته که ارزهایی که صادراتی که از ایران میره بیرون، این ارز اینها بر نمیگرده. بعد اینا تقسیمات کردن که کمتر از 1 میلیون ارزش صادرات باشه میتونن اصلا ارز بر نگردونن، بین 1 تا 3 میلیون باشه میتونن 50% رو برگردونن، بین 3 تا 10 میلیون باشه میتونن 70% رو خودشون داشته باشن، 30% رو برگردونن و اگه بیش از 10 میلیون باشه میتونن فقط 5% ارز رو نگه دارن، 95% ارز رو باید برگردونن. اینها این پیمان ارز سپاری به در واقع اقتصاد ایران، به بانک‌های ایران، همه روی کتابه، روی کاغذه. این جنگ در واقع یعنی فروش صادرات و آوردن ارز به داخل کشور، این نشان میده که چه بحرانی در اینجا هست. ببینید ارز در ایران، من به شما این رو با قاطعیت عرض میکنم، معمولا نمیشه در امر پیشگویی نیست، این پیشگویی نیست، این برای یک فردی که اقتصاد ازش یه مقدار متوجه هست میفهمه. این بازی هایی که همین امروز در بازار ایران 130 دلال ارز رو گرفتن، شما به یقین ببینید
عزیز بزرگوار من، امسال نقدینگی ما از پارسال که در واقع از 95 از 1366 هزار میلیارد رسیده بود در سال 96 به 1660 هزار میلیارد و تا پایان امسال به 1870 هزار میلیارد میرسه. این رو فرشاد مومنی و راغفر و اقتصاددانهای ایران میگن، اپوزیسیون برانداز خارج کشور نمیگه به اصطلاح اینا. این رو و میگن و برآورد کردن که نقدینگی در سال دیگر به 2200 هزار میلیارد تومان میرسه. یعنی در ایران فقط نقدینگی، فقط اسکناس و سپرده دیداری چاپ میکنن و میذارن، نه تولید هست. همون شما اشاره کردید که کاهش رشد اقتصادی به منهای 3.6 یا 7 میرسه. این اشتباه است، به منهای 6% خواهد رسید. خب اینو از کجا میگین؟ اینو از کجا میگین به 6 میرسه؟ به خاطر چون صندوق بین‌المللی پول اینو 3.6 اعلام کرده. به خاطر اینکه صندوق بین‌المللی پول معمولا کنزرواتیو، اونها با مسئولیت‌های دیگری محافظه‌کارانه یک حداقلی رو تعیین می‌کنند. حداقل‌ها چه شما ببینید، اقتصاددان‌ها می‌دونن که مثلا ببینید بسیاری از اینها بر اساس ارقام ایران نرخ تورم رو همچنان 1 یا 2 رقمی کوچک میگن، در حالی که مردم ایران دارن با نرخ تورم بیش از 100% دارن در بعضی از اقلام در واقع دست پنجه نرم میکنن. یا یکی از اینا توی آمریکا میاد بر اساس قیمت ارز که 1/3 قیمت تومان یا پول ملی ایران که به 1/3 خودش رسیده نرخ تورم رو تعیین میکنه. اینها محاسبات در واقع صندوق بین‌المللی به طور کنزرواتیو دقیق هست، ولی حداقل‌ها را تعیین میکنه. شما از من در جلسه دیگر، چون امشب ما خیلی بحثا را داریم، در جلسه دیگر به طور ویژه به این خواهم پرداخت که تا پایان امسال ما 2 میلیون بیکار دیگر به کشور افزوده خواهد شد، کسری بودجه ما چقدر خواهد شد، تولید ناخالص ملی ما چقدر کاهش پیدا خواهد کرد، درآمد سالانه امسال ما چقدر کاهش پیدا خواهد کرد. بر اساس اینها شما میتونید بگید که رشد اقتصادی یعنی تولید، یعنی اینکه تولید در واقع ناخالص ملی، تولیدهای داخلی، درآمدی که در واقع به پتروشیمی ها و به فولاد و به اینها میرسه، اینها رشد اقتصادی رو تعیین میکنن. وقتی که اینها از همه مجاری کاهش پیدا کردن، هر کدوم از این مؤلفه ها، از این پارامترها تاثیر خودش رو روی امر رشد اقتصادی کشور خواهد داشت. بعد یک ضریبی بر اثر محاسبه اینها به طور میانگین ایجاد میشه که میشه بر مبنای اون رشد اقتصادی کشور رو تعیین کرد. امر رشد اقتصادی به مباحث گوناگونی مربوط میشه، ولی این بحث رو بذاریم چون تخصصی خواهد شد. به هر حال صحبت امشب با هم کردیم که این 3.7%، 3.7% چقدر واقعی است. اما برگردیم به مسئله نفت. ببینید اون 8 کشوری که در 2 هفته پیش یا هفته پیش مطرح میشد، هر کدوم از این 8 کشور با بحران‌های جدید، مسئله جنگ تعرفه بین آمریکا و چین و امتیازهایی که چین از آمریکا خواهد گرفت، باعث شده که خرید نفت ایران رو از طرف چین بسیار بسیار محدودتر خواهد کرد. من دور قبل هم به شما عرض کردم، من فکر میکنم که نفت ایران صادراتش به 0 نمیرسه. این درست نیست. این رو بعضیا گفتن، من گفتم این رو قبول ندارم. بین 500 تا 800 هزار بشکه در ایران در ماه‌های آینده نفت به طور فعلا برآورد این گونه میشه که صادر خواهد شد. اون رو هم در شبکه‌های گوناگون از طریق قاچاق، از طریق همسایگانی که این محموله‌های نفتی رو میخرن، از طرق گوناگون یا به بعضی از کشورها، به هر حال اینکه اروپا بعضی را خواهد خرید که باعث یک جنگ در واقع شدید بین اروپا در منطقه نشه و این یک ضریب ضمانتی است که ایران قبل از موقع وارد یک جنگ در خاورمیانه نشه، یعنی اعصابها در ایران نبره، به تدریج گلوگاه این رژیم رو بفشارند که او سازش رو و اون فشارهایی رو که در مورد دخالت در منطقه رو بپذیره. من ارزیابی من این هست که در این قسمت عرض کنم که ایران مجبور خواهد شد که بخشی از شرایط‌های آمریکا رو بپذیره. من در این فکر می‌کنم که با گمانه بسیار بسیار بالا رژیم ایران یا جناح‌های از این رژیم در آینده به این سو خواهند رفت که اون موقعی که
رضایی رفته بود به خمینی گفته بود که ما حتی بند پوتین هم نداریم، یعنی وضع ایران به اونجا خواهد رسید که جز چاپ پول و اینکه مردم رو از این طریق یک دوره نگه داشتن، ما فقط برای کالاهای اساسی 20 میلیارد دلار احتیاج داریم. جمهوری اسلامی داره مدام به کشورهای خارج پول تزریق میکنه، همچنان داره خرج لبنانی ها رو میکشه، حماس میکشه، حزب الله رو میکشه، سوریه رو توی رویاهای تسخیر سوریه هست، همچنان که داره همه کارهای خودش انجام میده. بنابراین نه همه خرج داره. اینها من فکر میکنم که به طور مشخص بگم رژیم جمهوری اسلامی با این سیستمی که تا کنون پیش برده، مسئله لواحق تروریسم و چی و چی و چی، به زانو، قطعا به زانو خواهد آمد با این سیستم. ببینید، قبل از اینکه وارد بحث جنبش‌های مردمی، یعنی احتمال گسترش اعتراضات مردمی، اعتصابات بشین، شما یک سوالی رو من مجددا از شما میکنم و اینم برمیگرده به صحبت‌های چند هفته پیش بود. شما اشاره کردید که سپاه منطقه‌ای میشه، یعنی یا استانی میشه، و مطرح کرده بودین که مثلا در برخی از استان‌ها مثل خراسان حساب اونجا در واقع جدا میکنه، یعنی سپاه یا منافع اقتصادی سپاه یا شبکه‌های اقتصادی سپاه یا همچین چیزی منطقه‌ای میشه. یه مقدار در این مورد صحبت بکنید. با این شروع تحریم ها این وضعیت به چه صورتی در اومده و در خواهد اومد؟ ببینید، ارتش های کلاسیک و در کشور خود ما، ارتش ایران در زمان شاه یک ارتش بود، به معنای کامل کلمه ارتش بود. ارتش در اقتصاد ممکنه اونجا هر کشوری به هر حال بانک نظامیان داره که اونها یک سری مسائل داخلی رو رفت انجام میکنند، اما اینکه یک کشوری ارتش اون کشور خودش در واقع فرماندهان رده یک اون و یا اینکه نهادهایی در درون ارتش بانک داشته باشن، سرمایه‌گذاری‌های بزرگ داشته باشن، نفت رو در دست داشته باشن، شبکه مواد مخدر از طرف توزیع مواد مخدر از به هر حال کشتزارهای افغانستان رو در دست داشته باشن، اینکه در فروش اسلحه کلی از رانت کشور رو در اونجا مصرف بکنن، در هولدینگ های بزرگ نقش داشته باشن، این کاملا ایران یک استثناست در جهان، به تحقیق یک استثناست. شبه دولتی ها که در واقع در ایران ما یک بخش دولتی داریم، یک بخش شبه دولتی داریم که اینها را خصولتی میگن، هم دولتی هم خصولتی. 51% سرمایه اینها بخش خصوصی است ولی رهبریش دست در واقع دولته. یک شترمرغی درست کردن که هیچ کس نمیدونه که اسرار این هولدینگ ها چیست. ارقامی وجود داره، شبه دولتی ها هستن و خصوصی های ما هم شبه خصوصی هستن. از طریق همون شبه دولتی ها، از طریق همون بیت رهبری، از طریق همون هولدینگ هایی که دست سپاه هست، از طریق همین اظهاری که اخیراً دیروز آقای رئیس کمیسیون اقتصادی ایران کرد، آقای پور ابراهیمی، میگه از این حجم عظیم سرمایه در ایران و نقدینگی ایران 1% دست در 1% ایران، جامعه ایران 1% جامعه ایران 70% نقدینگی رو در اختیار خودش داره. اینها که هستن این 1%؟ این 1% رو شما برآورد کنید، وارد اجزایش بشید، خودش یک بحث جدی است که تمام اینها دست همین بزرگ هاست، همین بیت رهبری است، رهبران سپاه هست، نظامیان هست، امنیتی ها هست. بنابراین اون چی که امروز در واقع هست، اینها نه تنها اینها نظامیان نیستند، اینها باندهایی هستند که هر کدام یک قسمت از کشور را بین خودشون تقسیم کردن. اون آقا که توی شورای امنیت و اینا هست، شمخانی منطقه خوزستان و اون طرف رو بیشتر داره. اینها که رئیسی اینا که دستش کامل توی سپاه هست، خراسان و اینها رو داره، بخشی کردستان غرب کشور رو دارن، بخشی مرکز رو دارن. اینها در واقع فرماندهانی هستن، نظامیانی هستن که با هم یک اتحادیه‌ای انجام دادن، خودشون شبکه‌های مالی، صنعتی، خدماتی خودشون رو دارن. یعنی میشه نامشون رو گذاشت عدم تمرکز
به شیوه مافیایی در واقع تقسیم کردن کشور رو بین خودشون، یعنی ارگانهای نظامی در واقع. ارگانهای نظامی. و به این ترتیب ببینید همین الان شروع شده. ادعی میگن که آقای خامنه‌ای در شرایطی که ایران به طرف در شهرهای بزرگ در تهران و جاهای دیگر، تبریز و اینها قیامی صورت بگیره، میخواد بره خراسان، اونجا محل اختفایش هست. ارزیابی ها این سناریوها رو من کار ندارم، اصلا وارد اینا نمیشم. اون چه که در اینجا دیده میشه اینه که اینها در واقع کشور رو، عامل اصلی تجزیه کشور خود اینها هستن، نه ملت شریف کرد و آذربایجانی و کرد ترکمن و اینها. خب آقای سلیمی، بله آقای سلیمی، بریم سوالاتی رو دوستان نوشتن. خانم پریسیما 2 سوال نوشت، من هر 2 سوال رو میخونم که به یه شکلی هم با این برنامه خودمونم جور در میاد. ایشون سوال کردن یک نظام یا یک کشور با توجه به توضیحاتتان چه مدت میتواند تحمل کند، یعنی منظور این بحران ها و این تحریم ها. سوال دومشون اینه که آیا ممکن است بحران را با ترساندن ملت و در خانه نشستن و به قیمت فقر و بدبختی ملت رد کنند؟ ببینید سوال آخرم به این مسئله هست که با توجه با شروع دوباره اعتصابات کارگری کامیوندارها، آیا شما احتمال میدید که شورش‌های بیشتری در کار باشه، یا اینکه تحریم ها مردم رو در واقع تبدیل میکنه به فروپاشی جامعه، به این شکل که جامعه اسفنجی میشه، یعنی جامعه درد و رنج رو میگیره و در خودش هضم میکنه بدون اینکه کار خاصی نشون بده. تمام اعتراضاتی هم که مثلا تو چند روز اخیر من نگاه کردم همه اعتصابات صنفی سیاسی است. آیا شما احتمال میدید که این جنبش ها تبدیل به یه جنبش سراسری بشه و یا اینکه همچنان این شکاف باقی خواهد ماند بین اپوزیسیون و جنبش مردمی؟ ببینید بعضی از چیزها رو باید تجربی صحبت کرد و کشورهای دیگر، انقلابهای دیگر، جنبش‌های بزرگ کشورهای دیگر رو دید. بعضی از مختصاتی است که در کشور خود ما متعلق به ماست، متعلق به این دوره است، به این حیات در واقع قرن 21 است. الان با این کوتاهی میخوام اول اینکه از توجه دوستان خیلی متشکرم، سپاس میگم، سلام عرض میکنم خدمت دوستان عزیز که در شبکه هستند و میشنوند و با این دقت سوال مطرح میکنن. اما اینکه چه مدت میتوانند در واقع رژیم ایران میتونه تحمل بکنه، این برمیگرده به این که در این دوره ببینید اینا میگن که ما 130 بعضیا گفتن 130 میلیارد دلار ذخایر ارزی داریم. من باز از زاویه اقتصادی نزدیک میشم، چون ما یک جنگ اقتصادی است و بعد یک فشار به ملت و بعدش هم باید ابزارها رو ببینیم دیگه. این که چه مدت طول میکشه، همین بحثی که الان کردیم که اینها دانگ میذارن، هر کی سهمی میذاره برای اینکه امنیت خودشون رو، نه امنیت مردم ایران رو، از هر کسی، از هر یک از این باندهای مافیایی درصدی میگیرن، چون دیگه مالیات که نمیتونن بگیرن، مردم مالیاتی ندارن به اینا بدن، درآمد نفتی هم که الان ندارن، ذخایر ارزی اینها جناب توکلی عزیز بلوکه شده. دوران اوباما حدود 150 تا 200 میلیارد به اینا پس گردانده بود، الان بلوکه شده است. بخش بزرگی از ذخایر ارزی در کشورهای گوناگون بلوکه شده است، نمیتونن پس بگیرن. گلوگاه اینها دست همین بانک‌های دیگره. اگر پول‌هایی را در اینجا و اونجا پنهان کردن، در گرجستان، در کشورهای عربی، در نمیدونم امارات، قطر، عمان، اونها رو شاید بتونن بیارن. بخش بزرگی از این ذخایر ارزی منجمد شده است. اما اینکه چقدر میتونن در داخل بر اساس تحمل در واقع اقتصادی بتونن فشارهای اقتصادی رو پتک بزنن و اینکه چه درکی در اینا وجود میاد که آیا میخوان به قول خودشون نرمش قهرمانانه بکنن، همه اینها در مقاومت این رژیم به هر حال میزان مقاومت این رژیم موثره. اینها رو باید دقیقاً به طور مداوم مورد بررسی قرار داد و بعد نزدیک شد. اگر بخواید بگید که امروز شما چطور میبینید، با توجه به اینکه لوایح همه منجمد شده، لوایح پیش نمیره، اینها همچنان دارن به مردم دروغ میگن.
و گلوگاه اینها دست به هر حال قدرت بزرگ هست و حاضر نیستن بپذیرن اگه اینطوری بره 6 ماه، اگه اینطوری برند 6 ماه 8 ماه 1 سال، برای اینکه اینا هیچ یک از شروط طرف مقابل رو نمیخوان بپذیرند و بعد دچار یک بحران چند جانبه میشن. اون وقت اگر مبنا همین باشه که امروز ادعا میکنن، یعنی هیچ نرمشی نخوان نشان بدن، سخت و در واقع جدی و بسیار بسیار سختگیر بمانند، مثل یک قلم خشکی خواهند شکست. خب بزانو خواهند. بله اگر اینطوری برن. اما اگر بخوان در یک زمینه‌هایی تغییراتی رو بپذیرن، جناح‌هایی رو، مثل ببینید اون 3 سالی که شما باید خاطرتون باشه که گورباچوف اومده بود، در عرض اون 3 سالی که جامعه مردم فقط یک کفش داشتن سالانه، گوشتشون 4 کیلو بود در کشورهای شوروی اون زمان، بسیار بسیار سختی میکشیدن. در اون زمان وقتی که گورباچوف اومد 2000 نهاد و تشکل در عرض مدت 3 سال ایجاد شد در شوروی. اگر اینها زیر ضرب برن، یعنی این وضعیتی که الان داره به وجود میاد، اینها در واقع کنترل خودشون رو چه به کشورهای خاورمیانه، به اونهایی که باج میدادن، چه به اونها در واقع به اون تشکلها ضعیف خواهد شد و چه کنترل اینها در داخل کشور بر اساس شروع، همونطوری که خانم پریسیما الان گفتند، بر اساس در واقع شروع شدن دور جدید اعتصابها بیشتر خواهد شد. امروز اعتصاب کامیون ها در این ماه‌های اخیر باعث شده که صادرات 3 میلیاردی ایران به عراق دچار نوسانات جدی شده. یعنی ما در واقع شبکه حمل و نقل ما میتونه به افغانستان، به عراق، به کشورهای منطقه که صادرات ایران رو میبردن، همه اینها دارن آسیب دیده. این شبکه ها در واقع همین یکی بعد از دیگری داره در واقع همینطور دچار مشکلات بزرگ و فروپاشی میشه. به این ترتیب از کجا باید درآمدهای ایران تامین بشه؟ یعنی شما میگین که به اصطلاح اعتصابات، اعتراضات، جنبش‌های مردمی رو به گسترش می‌بینیم به گونه‌ای که رژیم رو بتونه فلج بکنه یا مجبورش بکنه که سیاست‌های خودش رو، سیاست‌های منطقه‌ای خودش رو تغییر بده. حداقل من به یقین میگم که ما با گسترش جنبش‌های معلمان، همین کامیونداران، بخش بزرگی از دانشجویان، اونهایی که در سالهای پیش به معنای به قول یک جامعه شناس دیگر میگفت انقلاب سرد، خودکشی، دعاوی، جنحه، درگیری ها، از بین بردن خودشون، دعواهای خانوادگی، اینها که در واقع به گونه اون بیماری های جامعه بود، امروز مردم به تدریج وارد این میشن که نوک و پیکان تمام عوامل اصلی این فشارها رو زیر ضرب بگیرن. ما میبینیم که به قول آقای هاشم خواستار، قسم به قلم که به شما خیانت نخواهم کرد. ببینید این ماجرای بزرگی است در ایران. هزاران معلم پشت این انسان آزاده هست. اون انسانهایی که در زندانها هستن، هزاران جوان در شرایط کنونی میان توی میدان، از وکلا، از معلمان، از همه این اقشاری که در واقع دارن به میدان میان. من نمیگم اینها فقط دموکراسی رو برای کشور میارن، ولی من میگم که جامعه در واقع گشت‌های گوناگون ایران وارد یک مبارزه صنفی مدنی گسترده خواهند شد. اینکه چگونه بعد از درون اینها این تشکل‌های سراسری به وجود میاد، بحثی است که در امر جنبش‌ها باید بررسی بشه. اینکه در واقع مهار قدرت، کنترل قدرت، عقب نشینی او، مذاکره او مثل رژیم آپارتاید، اینها مباحثی است که در واقع دینامیسم جنبش شناسی ها باید اونا رو بررسی کرد به جای خودش، جایگاه خودش. اما جنبش های صنفی مدنی به شکل بی سابقه ای در ماه‌های آینده گسترش پیدا خواهند کرد. یقینا. بله آقای سرین، به پایان برنامه میرسیم. اگر صحبتی، نکته‌ای ناگفته مونده، میکروفون در اختیار شماست. خب من قسمت‌های زیادی از بحثایی رو که ما میتونستیم در امر در واقع سویفت و مسائلی که به لحاظ ریز مسائل در اقتصاد ایران پیش اومد و میتونه به نظر من در هفته‌های آینده ما میتونیم اینا رو مشخص‌تر بگیم که اینا رو دنبال کنیم، قدم به قدم پیگیری کنیم که به هر حال اون بخش اقتصادی زیر تاثیر این بخش سیاسی از اون اهمیت خودش کاسته نشه و به شکل شعاری نشه.
مسائل گوناگونی هست در زمینه به هر حال مسئله بودجه ایران که امروز ما با کسری اعتراض بودجه رو هستیم. من میخوام یک بار دیگه تاکید کنم که یکی از مسائل بزرگ ایران همین نقدینگی است و امر دلار قطعاً جناب توکلی عزیز، امر دلار در هفته‌های آینده دوباره با گسترش و افزایش رو خواهد شد. روی این تردید نکنیم. این بازی‌ها پایان پیدا میکنه، گرفتن دلالان و مسائل دیگر. دلار ارزش پول ملی بسیار بسیار باز هم کاهش پیدا خواهد کرد. تورم در ایران به قول آلمانا گالوپیرند میشه، یعنی تازنده میشه، لگام گسیخته خواهد شد. ما با تورم‌های سرقمی و بالای به طرف خیلی خیلی بالا نزدیک هستیم و ما با خودشون اونطوری که گفته بودن، متاسفم گفتن این حرف، ما با قحطی‌های به هر حال در آینده روبرو خواهیم شد. این وضعیت ناگوار هست. امیدوارم که دستی از غیب ملت ایران کمک بکنه. تشکر میکنم از صحبتاتون و باز هم برنامه در زمینه اقتصادی ما خواهیم گذاشت، همینطور مسائل سیاسی. شب و روزتون خوش جناب آقای اصغر سلیمی، خوش اومدیم. باز هم به برنامه دیگه ما که بعداً براتون تنظیم خواهیم کرد. سپاسگزارم آقای توکلی عزیز که موقعیت رو فرصت رو به بنده دادید و از توجه شنوندگان بسیار